میخوایم از افکت تایپ رایتر استفاده کنیم. به این منظور یک متنی رو مینویسم. این رو وسط کادر قرار میدم. در صورت امکان و در صورت نیاز میتونیم نوع فونت رو هم تغییر بدیم. بعدش وارد بخش ویندو میشم و گزینه افکت و پریست رو انتخاب میکنم که پنلش در سمت راست برامون فعال میشه. بعد به خاطر اینکه ساده تر بتونم گزینه مورد نظرم رو انتخاب کنم، گزینه تایپ رایتر رو سرچ میکنم. به این صورت اینجا ظاهر میشه. تایپ رایتر رو کلیک میکنم، درگ میکنم و روی لایه‌ام میندازم. وقتی پلی کنم به این صورت خودش کار رو تایپ میکنه. منتها قطعا قابل تغییر هم هست. وقتی که من زیر مجموعه این گزینه رو باز میکنم میبینیم گزینه‌ای به اسم تکست هست و در زیر مجموعش انیماتور 1 و گزینه رنج سلکتور و اوپاسیتی هست. در واقع اوپاسیتی رو کم کرده و دونه دونه اوپاسیتی رو در واقع زیاد میکنه که برای این هم رنج سلکتوری رو در نظر میگیره که ما اگر خواستیم میتونیم اندش، استارتش و یا آفستش رو تغییر بدیم. به عنوان مثال فرض کنید من از این قسمت تا این قسمت آفست رو کمی عوض میکنم به این صورت که ببینیم چه اتفاقی میافته و حالا پلی میکنم.